میگن باتر چیکن خیلی اتفاقی به وجود اومده. یه سرآشپز هندی برای اینکه مرغای تندوریش خشک و مونده نشن اونا رو میریزه داخل سس کره‌ای. بعدش میبینه طرفدارای اون از خود مرغ تندوری بیشتر شدن. اینجوری میشه که باتر چیکن این غذای محبوب تو کل دنیا به وجود میاد. حالا شما به من بگید شایعه است یا واقعیت؟ چیزی که با قطعیت میتونیم بگیم این غذا یکی از خوشمزه ترین غذاهای دنیاست و یه شاهکار هندیه، درست مثل فیلم شعله. سلام، به سومین قسمت از چالش 10 غذا از 10 کشور مختلف خیلی خوش اومدین. همونطوری که میدونید امروز میخوایم بریم هند و یه باتر چیکن خیلی خوشمزه درست کنیم. بریم سریع ببینیم چجوری درست میشه. برای باتر چیکن ما نیاز داریم مرغ بدون استخوان داشته باشیم. من از فیله مرغ دارم استفاده میکنم امروز. اولش میریم مرغمون رو مرینیت میکنیم تا یکم استراحت کنه. بعد میریم سراغ بقیه موادی که نیاز داریم. 4 قاشق سرپر برای نیم کیلو مرغ. ماست چکیده نیاز داریم، نصف لیمو، 2 تا حبه سیر، 1 حبه کوچولو زنجبیل، اگه دوست دارین ترنشه یکم فلفل و ادویه‌هاش هم پودر گرام ماسالا، پودر تخم گیشنیز، نمک و فلفل، فلفل قرمز، 1 ذره پودر زیره و زردچوبه هستش. خب ما نیاز داریم مرغامون رو تیکه هاشو کوچولوتر کنیم برای این غذا. من یه چند تا رو با هم میذارم چون تقریبا همشون یکسانن. یه همچین تیکه‌ای خوبه. خب ما سیر رو با زنجبیل با یکم روغن کنجد قاطی میکنیم. شما میتونید از هر نوع روغن دیگه استفاده کنید، روغن زیتون، روغن کنجد یا هر روغن گیاهی دیگه. من بهش یکم هم فلفل میخوام اضافه کنم. حالا اینو قشنگ میکوبیم. خب اینا به نظر میاد به اندازه کافی له شدن و ما یه همچین خمیری رو میخوایم. الان نیاز داریم بهش این خمیری که درست کردیم رو اضافه کنیم تا مرغامون طعمدار بشن و بوی زخم مرغ رو بگیریم و یکم هم باید بذاریمش استراحت کنه. بعدش بهش ادویه ها رو میزنیم. یکم روغن کافیه. حالا بهش ماست هم اضافه میکنیم. یه نصف لیمو هم بهش اضافه میکنیم که مزه ترش و خوشمزه‌ای بهش بده. حالا اینا رو قشنگ با هم مخلوط کنیم. حالا ما روی این مرغ رو میپوشونیم و میذاریمش توی یخچال یکم استراحت کنه. نکته‌ای که واسه این مرغ باید بدونیم اینه که هرچی بیشتر بذاریمش توی یخچال واسه اینکه مزه دار بشه خیلی طعم بهتری میگیره. منم اگه بتونم اینو پاره کنم خیلی خوب میشه. تنبلی اومد برم چاقو بیارم یا قیچی. خب اینو میذاریم توی یخچال تا حسابی مزه دار بشه. مرغامون دارن مزه دار میشن، ما هم نیاز داریم که سس باتر چیکنمون رو درست کنیم. اولین کار اینه که ما یه پیاز رو خورد کنیم. حالا شما میتونید از میکسر هم استفاده کنید. من اینو با چاقو خوردش میکنم. روغن به مایتابمون اضافه میکنیم. همینطور کره. حالا که تقریبا کرمون آب شد بهش پیاز رو اضافه میکنیم. خب این پیازا سرخ شدن. حالا بهش زنجبیل و سیری که خورد کردیم رو اضافه میکنیم. دوباره 2 تا حبه سیر نیاز داشتیم و 1 حبه کوچیک اندازه 1 حبه قندم زنجبیل. اینا رو خورد کردیم ریز و به این اضافه میکنیم. میذاریم یه تفتی بخوره. سیر و زنجبیل هم که یه تفت خوردن ما بهش ادویه رو اضافه میکنیم. ادویه‌ای که من استفاده میکنم گرام ماسالا، فلفل و نمک و فلفل سیاهه.
یه کوچولو اینا هم با هم تف بخورن. الان بهش حدود 400 گرم پوره گوجه فرنگی رو اضافه میکنیم. پوره گوجه فرنگی قشنگ بعد آبش گرفته شه و رنگش هم یکم تیره تر شه، همین که سرخ میشه. ما برای باتر چیکن به یه سس خیلی مخملی و لطیف نیاز داریم. بادوم هندی میتونه به ما کمک کنه کنار این گوجه فرنگی و خامه که بعداً اضافه میکنیم و همینطور کره اینو نرمتر کنه و بافت مخملی تری بهش بده. همزمان میذاریم با هم اینا یکم بپزه و نرم شه و مزهش هم همینطور به خورد این سس بره. باتر چیکن در اصل توی هند توی تنور درستش میکنن، ولی از اونجایی که من تنوری ندارم پس این قضیه واسه من کنسله و فکر میکنم خیلی از شما هم تو خونه هاتون نداشته باشین. حالا 3 تا گزینه واسه همون باقی میمونه، یا از فر استفاده کنیم یا ایرفرایر، یا تو همون مایتابه‌ای که میخواستیم سسمون رو درست کنیم قبلش تو کره سرخش کنیم. انتخاب من واسه امروز فر بود، چون که به نظرم بیشتر روش حالت گریلی میشه و خوشمزه تر میشه. شما اگه فر ندارید میتونید از ایرفرایر استفاده کنید یا حتی روی گاز سرخش کنید، زیاد فرقی نداره. به هر حال هیچ کدومشون تنور نمیشن. اگه مثل من دارید از فر استفاده میکنید قبلش حتما فرتون رو گرم کنید. من تقریبا وقتی که کارم رو شروع کردم فر رو گذاشتم گرم بشه، بعدش داخل این سیخ‌های چوبی میذارم مرغا رو و بعدش میذارم برای حدوداً 1 ربع بپزه. نیاز نداریم خیلی خیلی پخته شه که خشک بشه. واقعیتش من قبل از این که بخوام غذای کشورهای دیگر رو تست کنم اصلا تو غذاهام زنجبیل استفاده نمی کردم، تا اینکه من چند تا غذا خوردم از کشورهای دیگه توی غذاهای آسیایی کلا خیلی زنجبیل استفاده میشه. وقتی اینا رو امتحان کردم دیدم زنجبیل میتونه چقدر غذا رو خوشمزه کنه، چون من همیشه فکر میکردم به خاطر اون مزه تندی که داره زیاد جالب نمیشه توی غذا، ولی واقعا یک سری غذاها خیلی نیاز داره بهش. ولی از من به شما نصیحت که خیلی کم استفاده کنید. همیشه اندازه 1 حبه قند در نظرش بگیرید، بیشتر که بشه دلتون رو میزنه. بازم به حجم غذاتون بستگی داره. مثلا این باتر چیکن به نظر من این 2 تا حبه اندازه قند کافیشه، یکی برای مرینیت کردن مرغ، 1 حبه هم برای داخل سسش. حالا میگم اینا همه‌اش سلیقه‌ایه، بعد ببینید شما ذائقتون چی و چی دوست دارین. اون موادی که ما باهاش مرغمون رو مرینیت کردیم، چیزی که ازش باقی مونده رو من همیشه میریزم داخل این سس و به نظرم خیلی این سس رو خوشمزه تر میکنه. بعدم حیف و میلم نمیشه. خب به اینجا که رسید میبینیم که تقریبا آبش کشیده شده و خیلی سس غلیظی شده. الان می یکم بهش خامه اضافه میکنیم. حالا که خامه هم باهاش یه قل کوچیک خورد، ما میتونیم اینو الان بریزیم توی میکسر و سسش رو کاملا صاف و یه دست کنیم. خب سسا رو ریختم توی ظرف، حالا یکم آب میریزم روش، زیاد نه، یه کوچولو، و با گوشتکوب برقی اینو بلندش میکنیم. خب انگار گوشتکوب برقیمون برق نیست. حالا این سس رو از صافی رد میکنیم تو همون مایتابه‌ای که قبلا داشتیم. دلیلش اینه که ما خیلی بافت لطیف و مخملی برای این سس نیاز داریم و این توفاله هایی که مونده رو دیگه نمیخوایم داشته باشیم تو سسمون. خب دقیقا ما یه همچین لطافتی از این سس میخواستیم. حالا وقتش مرغایی که تو فر پختیم رو بهش اضافه کنیم. همینطور بهش ما کرم اضافه میکنیم،
چون ناسلامتی اسمش باتر چیکنه، باید حسابی کره داشته باشه و طعم و مزه کره و لطافت کره رو بگیره. 10 دقیقه دیگه بذاریم این با این سس بپزه و طعما به خورد هم دیگه بره. بعدش دیگه این غذای خوشمزه ما آماده است. پس درشو بذاریم تا 10 دقیقه دیگه. خب باتر چیکن رو هم با برنج میخورن هم با نون که به هندی فکر کنم بهش میگن نان، با یه رومال سیر و گیشنیز و روغن زیتون که من برای اینکه اینو درست کنم 5 تا دونه سیر پوست کندم و یکم گیشنیز که اینا رو توی روغن قرار سرخ کنیم و روی نون بمالیم و کنار برنج با این باتر چیکن خوشمزه‌مون بخوریمش. خب سیر رو با یکم روغن زیتون و کره گذاشتیم سرخ بشه. الان که یکم سرخ شده بهش گیشنیزای خورد شده رو اضافه میکنیم. یه کوچولو که تف خورد آماده است. تو خونه ما من عاشق غذاهای نونیم و علی عاشق غذاهای برنجی. واسه همین وقتی فهمید این غذا هم برنج داره هم نون داره اون روز عاشق این غذا شده، چون دیگه هیچ مشکلی نداریم باهاش دیگه. نه این رومالی که درست کردیم با کره و روغن زیتون و گیشنیز خورد شده و سیر رو روی نونامو میمانیم. به نظرم نزدیکترین نونی که میتونیم بگیم به این نانها هست نونای تافتون خودمونه. خیلی مزه شبیه همینه و یا حتی نون لواش به نظرم. حتی این نونی که منم گرفتم فکر میکنم نون اصلی نباشه، چون من اینو آماده خریدم خودم درستش نکردم و اینو از یه مغازه عرب خریدم ولی خیلی شبیهشه. خب من سیرا رو از روی نون برداشتم چون دوست ندارم این سیرا زیر دندونم بیاد و توی رستورانم که همیشه خوردم اینجوری بوده و برای همین خودم همیشه این سیرا رو از روش برمیدارم، با سیر نمیخورم. ولی شما اگه دوست دارین طعم سیر کامل بیاد زیر دندونتون میتونید سیرا رو بذارید روش باشه. اینم از باتر چیکن ما که آماده شده. چه رنگ و بویی داره. دیگه نوبتی هم باشه نوبت تست غذاست. دلم داره ضعف میره واسش. جاتون خالیه واقعا. خب اول یکم با برنج بخورم. دقیقاً همونی که باید باشه. همه چیش اندازه است. یک کوچولو با این نونا هم بخوریم. من عاشق این نونم. حتما امتحانش کنید تو خونه. این نون عالی میشه با این غذا. اینم از سومین قسمت از چالش 10 غذا از 10 کشور مختلف. این باتر چیکن هندی خوشمزه رو حتما امتحان کنید و نظرتون رو این پایین واسه هم بنویسید. اگه این ویدیو رو دوست داشتین یه لایکش کنید و واسه یکی از دوستاتون هم بفرستینش. اگه منو هنوز سابسکرایب ندارید لطفا منو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید. من یه پلیلیست درست کردم برای این چالش. اگه دوست دارید قسمت‌های قبلی رو هم ببینید میتونید یه سر به این لینک بزنید. ممنونم. تا بعد.